به شما بینندگان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. دانیال هستم در خدمت شما عزیزان با برنامه گام بعدی به همراه خواهر لویز عزیز. در خدمت شما عزیزان هستیم امروز. خواهر لویز خیلی خوش آمدید. باعث افتخار منه که در کنار شما بتونم این خدمت رو انجام بدم. یه عرض سلامی از خدمت بینندگان بفرمایید. بله، بینندگان عزیز وقتتون بخیر. خیلی خوشحالم در خدمت شما عزیزان هستم. بر من افتخاریه که در یه جایی قرار گرفتم که میتونم در تماس با شما عزیزان باشم. این حقیقتا ته دل میگم بر من افتخاره. شادی بالاتر از این نیست بدونیم که دوستان عزیز ایرانی با ما همراه هستن در این برنامه. آمین که همینطوره. اینو بدون اغراق میگم، برای من باعث هم افتخار هم باعث برکت بوده در این قسمت‌های گذشته که با هم صحبت کردیم در رابطه با موضوعاتی که با هم صحبت کردیم. امروز می‌خوایم در رابطه با نقش‌های مختلف روح القدس رو بررسی بکنیم. خیلی خوشحال میشیم که امروز هم در این برنامه از شما بشنویم. بله حتما. ما میدونیم که روح القدس جنبه‌های مختلف داره و بنا به اقتضای شرایط جنبه خاصی از این روح الهی رو میبینیم که اگه موافق باشیم ما در مورد روح محبت اول صحبت بکنیم در این مورد، چون خیلی همه چی از محبت ناشی شده. همطور که میدونید و امیدوارم بینندگان عزیزم با ما هم موافق هستن در این مورد که روح القدس خداست. ما خدای تثلیث داریم، پدر، پسر، روح القدس. روح القدس خداست. این خداست که محبت رو به دلهامون میریزه. درست. از خودمون نیست. ما اگه بلد بودیم محبت، این همه قتل و این همه بی انصافی و جنایات صورت نمیگیره و نسبت به هم انجام نمیدادیم. یوحنا در رساله اولش اصلا اونو محبت میخونه. ما رساله اول یوحنا کامل در مورد محبته و تکرار میشه. اصلا یوحنا رو اسمش گذاشتن رسول محبت. برای اینکه بیشترین کلمه‌ای که استفاده کرده محبت. و این رساله پره. تو همون رساله اولش اصلا میگه خدا محبت است. روح القدس رو به عنوان محبت میبینه. اول یوحنا 4 آیات 7 تا 8 اینطور میگه: ای حبیبان، یکدیگر را محبت نماییم، زیرا که محبت از خداست. هر که محبت نماید از خدا مولود شده است و خدا را میشناسد، و کسی که محبت نمی نماید خدا را نمی شناسد، زیرا خدا محبت است. ببینید چند دور توی همین دوتا آیه کلمه محبت استفاده شده. ما در رساله غلاطیان پولس رسول باب 5 ثمره روح رو میشمره و ثمره جسم رو میشمره. در غلاطیان یکی از میوه های روح که اشاره میکنه به، چون 9 گانه است، میوه روحه، اسم جمع یعنی خودش فرده ولی در درونش 9 گانه است. برای همین میگم میوه روح، نمیگم میوه های روح. حالا باز در صحبت این چیز است، ولی از نظر تکنیکی یه میوه است که همه این جنبه ها رو میگیره. برای همین بیشتر این عنوان که جنبه های مختلف روح القدس، بیشتر این تو فکرم بود حقیقتش برای انتخاب این مطلب، که محبت یکی از جنبه های روح هست، از ثمره روح هست. بنابراین این روح القدسه که محبت رو در ما تولید میکنه، چون میشمره میوه روح، محبت، خوشی، سلامتی، و اول محبت رو میاره و میبینیم که جزء میوه روح هست. اصلا اینطوری که یوحنای رسول توصیف میکنه و اینطور که ما از سخنان عیسی میفهمیم و تماما پولس رسول در رساله اول قرنتیان باب 13 میگه، اینو درک میکنیم که خدا تماما محبته و سایه‌ای از شرارت درش نیست. وقتی میگه محبت کامل، ترس رو بیرون میندازه. خدا ترس توش نیست. بنابراین اگر ترس نیست پس تماما محبت اون ذاتش دقیقاً دی ان ایش محبت. آفرین، اون چیز بنیادیش. بله، محبته و سایه‌ای از شرارت درش نیست. طبیعت خدا رو ما میتونیم بگیم که طبیعتی که محبته، یعنی این ذات اصلی خداست. علاوه بر قدوسیتش، چیزش، همه چیز ناشی از محبت خدا هستش. روح القدس، این کار روح القدس در واقع اینه که محبت بی حد و کامل خدا رو نشون بده. ما الان روح القدس رو بر زمین داریم
بعد از صعود عیسی اونه که در واقع هم کارهای عیسی رو داره در ما ادامه میده، مأموریتش اینه، و در این حال داره دل خدا رو که دل محبت هست به ما آشکار میکنه. در رومیان 5:5 اینطور میگه محبت خدا در دلهای ما به روح القدس که به ما عطا شد ریخته شده است. محبتی که در ما هست نسبت به خدا، این هم از خداست، ما نداریم این رو، و از طریق روح القدس به ما عطا شده. محبت خدا رو ما نسبت به ما از اینجا میفهمیم که ما زمانی که هنوز گناهکار بودیم، پولس رسول اینو تمیز توضیح میده، میگه او جان خودش رو برای ما، برای کفاره گناهان ما داد. میدونید که کلام خدا میگه مزد گناه موته، گناه با خودش مرگ را آورد و ما قبل از اینکه جواب بله به خدا بدیم میدونست اصلا زمانی که ما گناهکار بودیم، با اینکه ما حتی احتیاج خودمون رو نمیدونستیم، او محبت خودش رو بر صلیب به ما نشون داد. این رو برای گناهان، جریمه گناهان ما داد تا ما آزاد و مبرا از اون پرداخت جریمه گناهان بشیم. حق من بود، من باید جریمه گناهان خودم بودم. واقعیت همین، هر کاری میکنیم باید با عواقب کار خودمون روبرو بشیم. درست؟ هرچی میکاریم و برداشت. دقیقا هرچی میکاریم همونو برداشت میکنیم. کاری که صلیب کرد برای ما، کاری که خداوند روح القدس در واقع انجام داد، اینه که عیسی از طریق محبتی که به ما داشت، چون میگیم اینا سه تا یک هستن، در مورد یکتنی خدا یک کلمه استفاده میشه که هم در مورد یکتنی زن و شوهر استفاده میشه. فقط دو جاست این مطلب. یکی اونجاست که میگه که مرد از زن خودش، از پدر مادرش جدا میشه، به زن خودش میپیونده، در واقع میگه میچسبه، کلمه چسبیدن رو استفاده میکنه، و آن دو دیگه یکی نیستن، دوتا نیستن بلکه یک. اون کلمه یکتن رو که استفاده میکنه کلمه عبری ایخد هستش و این کلمه اونجا تکرار شده. میگه بشنوی اسرائیل، خداوند خدای تو واحده. اونجا رو که در مورد خداوند میگه، اون الوهیم اسم جمعه، اون تثلیث توشه و داره میگه که این ایخده، دقیقاً یعنی یک. پس روح القدس با خدا یکیه. ما به شبه خدایی که محبته آفریده شدیم. وقتی میگه خدا آدم و حوا رو به شبه خودش آفرید، در واقع از نظر محبت، خدایی که محبته. برای این من همیشه میگم ما با محبت به دنیا میایم، واسه اون چیز اصلی، دی ان ای اصلی ما محبت، چیزای دیگر رو یاد میگیریم. مثل بچهای کوچیکو که نگاه میکنید به هم محبت میکنن، آره. با هم بازی میکنن. درست اون شیطنت ها رو دارن از هم چیزی دارن میگیرن و اینا. آره. ولی باز اون محبت رو دارن. اگه اتفاقی هم میفته سریع با هم آشتی میکنن و دوباره همو سریع محبت میکنن. دقیقاً. هرچی این سن بیشتر میشه، بالاتر میان، میبینی که این محبت کمتر میشه، هی چیزای دیگه یاد میگیرن. بله درسته. طبیعی عمل میکنیم، ذاتی عمل میکنیم وقتی از محبت عمل میکنیم. ترس و چیزای دیگر رو یاد میگیریم، ما از محیط میگیریم اینا رو. حقیقتا کلام خدا میگه خدا تغییر ناپذیره. بنابراین میگه او دیروز، امروز و تا ابد همان است که بود و خواهد آمد، و این دقیقا محبت خداست. کلام خدا باز پولس رسول در رساله اول قرنتیان 13 میگه محبت هرگز ساقط نمیشه. یعنی چی؟ کلمه ساقط شدن یعنی که مسئله سخته، از افتادن، از انداختنه. منظور اینه که از بین نمیره، نابود نمیشه. آیا خدا نابود میشه؟ نه، همیشه بود و هست، خب، و خواهد بود. به همون طریق محبت خداست که در واقع چون از خودش ناشی میشه، این محبت ابدی، تغییر ناپذیره. محبت خدا بود که حاضر شد عیسی رو برای فدیه گناهان ما بپذیره. عیسی از روی محبتش برای ما بود که حاضر شد صلیب رو بپذیره. میبینید یک همکاری جالبی اینجا هست بین پدر، پسر و روح القدس. یک زیبایی خاصی است. یه آیه طلایی داریم ما در کتاب مقدس. واقعا این آیه طلاییه. میگه که خدا جهان را آنقدر محبت نمود. اول کلمه جهان رو میگیره. این کلمه کاملا فراگیره. هر نوع قوم، هر نژاد، هر مسلک، از هر چیز ملیتی، هر چی بگی میره زیر پوشش این. و میگه آنقدر محبت کرد که پسر یگانه خودش رو داد. اون رابطه رو در واقع میخواد بگه. مسئله این نیست که خدا بچه به دنیا آورده، این اصلا رابطه انسانی که ما داریم این مسئله نیست.
در واقع به زبان انسانی داره حرف میزنه که پسر یگانه خودش رو داد تا هر که به او ایمان بیاره. باز اینجا استثنا نیست، کلمه هر که رو میاره، مثل قصه جهان، کلمه چیز جهان رو میاره، استثنا توش نیست، کاملا فراگیره، کاملا همه‌گیره و همون نسبت هم میگه تا هر که به او ایمان بیاره. هر کس که به او ایمان میاره میگه هلاک نمیگرده بلکه حیات جاودانی پیدا میکنه. چون خدا خودش غیر فانیه و همیشه حاضره، محبتش هم غیر فانی و همیشه حاضره. یعنی ما همیشه این محبت رو در دسترس داریم. محبت خدا خالصه، محبت خدا مقدسه. این روح القدسه که محبت خدا رو برای ما به شکل فراوان جاری میکنه و برای ما اینو در دسترس میده، قابل دسترس میکنه برای ما، به حدی که یک ایماندار کاملا سرشار میشه، در نتیجه این سرشاری لبریز میشه. من دعایی که برای بعضی از افراد میگم واقعا از لبریزی برکت این و یکی دیگه برکت بگیره. سرشاری برکته. واقعا چقدر قشنگه که ما از محبت همدیگه برکت بگیریم، چون از خداست، ما از خدا داریم برکت میگیریم، در نتیجه لبریز میشیم. ما این روح خداست، روح القدسه که یه عاملیه که محبت خدا رو نسبت به فرد نشون میده. کلام خدا میگه که مهربانی خدا ما رو به توبه میکشونه. در واقع منظور محبت خداست. محبت خداست که من و شما رو به توبه کشید. ما در یک مقطعی آشنا شدیم با این محبت خدا. محبت گفتیم ثمره روح القدسه و بعد علاوه بر اون 8 ثمره دیگه که اسم میبره، باز همه اینها میبینیم از محبت ناشی میشه. ما این ثمره روح القدس رو، این 9 تا رو نمیتونیم کپی بکنیم یا توش دستکاری بکنیم. این ثمره در واقع در نتیجه موندن در مسیحه. همونطور که روح محبت در ما میمونه، این روح اون میوه‌ای که در واقع باید جلال خدا رو در ما آشکار بکنه در ما تولید میکنه. در واقع اطمینان محکمیه برای ما مسیحیان در واقع که بدونیم فرزندان خدا هستیم و او ما رو دوست داره. قبل از اینکه در این مقطعی ما نجات پیدا کنیم، در واقع محبت خدا بود ما رو به توبه کشید. سرچشمه این محبت بله. خود عیسی مسیح که ما رو محبت کرد. اما اگه موافق باشید به همراه بینندگان عزیز یک استراحت کوتاهی داشته باشیم، برگردیم این مبحث بسیار داغ و ادامه بدیم. من که تا اینجا لذت بردم، امیدوارم که در این استراحت کوتاه شما هم سریع آماده بشید و اگر احتیاج دارید به نوشتن قلم یا کاغذ آماده کنید که بعد از این استراحت کوتاه شما عزیزانم بتونید یادداشت بردارید و برکت بگیرید. با ما همراه باشید عزیزان. بینندگان عزیز، امیدوارم که برکت گرفته باشید. بعد از این استراحت کوتاه برمیگردیم به مبحثمون. وقت و خالویز دریابیم که زمان زیادی نداریم به بقیه مبحثمون هم برسیم. بله، برای اینکه مبحث روح القدس انقدر شیرینه، از هر جنبه صحبت بکنید کماکان هست، میجوشه، زیباست. داشتیم در مورد روح محبت صحبت میکردیم و حقیقتا نقش روح القدس رو در این جنبه. اصلا این روح القدسه که ما رو صبر تو سختی ها میده، ما رو قادر میکنه ما تا یه زندگی خداگونه داشته باشیم. یکی از چیزهایی که روح القدس علاوه بر محبت، روح محبت هست در زندگی ما، روح حکمته. حقیقتا این جنبه از روح القدس ما چقدر روز به روز احتیاج داریم در این همکاری با روح القدس باشیم که از حکمتش بهره بگیریم. احتیاج داریم واقعا برای زندگی امروز، ما احتیاج به روح حکمت داریم. آنچه که روح حکمت در واقع در ما انجام میده یک کلمه کلیدی هست اینجا و اون چیزی که پولس رسول هم استفاده میکنه اسمش از فکر مسیح. این میشه روح حکمت. اگه بخوایم بگیم روح حکمت یعنی چی؟ یعنی فکر مسیح. البته خب حکمت تعریف داره. فکر مسیح رو میشه یکم باز بله. ببینید حکمت یعنی این که ما چطور از دانش،
از دانسته ها و اطلاعاتمون به شکل درست ازش استفاده بکنیم. کاری که روح حکمت انجام میده، گفتم فکر مسیح این هست. آن فکری که مسیح در طول زندگیش از خودش به ما نشون داد. فکر مسیح اطاعت از پدر بود. فکر مسیح میگه که اگه منو دیدید پدر رو دیدید. یعنی کامل در شباهت، در تفکر، در محبت کردن، در تصمیم گیری، در تعمق، در همه اینها، در مثلا این مکاشفه، تفسیر درست از کلام، همه اینها ما فکر مسیح. در واقع آنچه را که مسیح انجام داد، چون یکی از کارهای روح القدس اینه که میگه کارهای مسیح رو به یادتون میاره، تعالیم اون رو به یادتون میاره، به شما گوشزد میکنه. یا دیدید بعضی وقتا یه جای گیر میکنی یه آیه‌ای میشه چیز فکری. بر من پیش اومده این در مسائل احتیاج به حکمت دارم، ولی میبینم یه آیه تکرار میشه یا یه چیزی به یادم میاد و میگردم این آیه کجا نوشته شده، یهو میفته تو حافظه‌ام. این کار روح القدسه. چطور میشه این فکر رو به دست آورد؟ چطور میشه مثل مسیح اینطور فکر کرد قبل از اینی که بخوایم به ثمرات و این روح حکمت پی ببریم، به این مثل مسیح رفتار بکنیم؟ بله. من فکر میکنم قبلش یه کاری باید انجام بدیم، یه اتفاقی باید بیفته که ما این فکر رو بپوشیم، مثل مسیح فکر کنیم، مثل مسیح حرف بزنیم، مثل مسیح ببینیم، مثل مسیح محبت کنیم دیگران رو. بله. شما ازدواج کردید. بله. درسته؟ شما نسبت به قبل از ازدواج چه چیزایی بوده الان که ازدواج کردین خانمتون چه تغییراتی در شما ایجاد کرده؟ این یه مشارکت منظورم. در انسان با هر چی مشارکت داشته باشه، هر چی رو نگاه کنه، هر چی رو توش تعمق بکنه، شبیه اون میشه. رابطه است، اون وقت گذاشتن، دقیقاً همین. میخوام انگوش روی همین بذارم. الان بین شما در رابطه‌ای که قرار دارید، در رابطه ازدواج، علایق خانومتون گاهی وقتا یا میبینی که داره جای شما رو، علایق شما رو میگیره، یا برعکس علایق شما جای بر خانومتون اینطور میشه. به مرور شبیه میشید. یه چیزایی رو که قبلا خیلی روش حساسیت داشتید و من بود، الان دیگه این از بین رفته، یه جنبه دیگه ای رو پیدا کرده. یا وقتی انسان پدر میشه دیگه مثل قبل از پدری فکر نمیکنه. میدونید اون رابطه‌ای که درش قرار میگیریم لازمه یه سری تغییرات هست و این تغییرات وقتی که در تولد تازه قرار میگیریم در واقع افکار الهی رو جایگزین میکنه. گفتم قبلا هم تو برنامه‌های قبلی که همه چی از فکر شروع میشه. وقتی این فکر در اون تازگی قرار میگیره، فکر مسیح جایگزین میشه، مثل خدا حرف میزنیم. پتروس رسول رسما میگه اقوال شما مثل اقوال خدا باشه. یعنی چی؟ مثل خدا حرف بزنید. حتی پتروس هم توی اون ملاقات با خدا بودش که وقت گذاشت. بله. قبلش حتی شبی که مسیح و مسیح کردن 3 بار اونو انکار کرد. بله. ولی بعد از اینکه تو اون بالاخانه جمع شدن، وقت گذاشتن، روح القدس که اومد تو اون وقته بود که عوض شد. به محض اینکه از اونجا اومد، کسی که مسیح رو انکار کرد اومد 5000 نفر میگه از طریق موعظه و ایمان آوردن، همونجا تعمید کرد. بله. این تغییر و تبدیل روح القدسه. ما خیلی دست کم میگیریم این جریان ملاقات با روح القدس رو، ولی در هر حال همه چیز رو، همون پتروس میگه که هر چیزی رو که ما برای خداگونه زندگی کردن به هر ابزاری احتیاج داشته باشیم، خدا از ما دریغ نکرده. اینو داده به ما که خداگونه زندگی کنیم. یکیش همین جایگزینی فکر ما هست، فکر انسان جایگزین بشه و روح خدا بیاد. مأموریت روح القدس اصلا اینه که ما وقتی بهش جواب مثبت میدیم، این میاد فکر مسیح رو در ما میذاره تا ما تبدیل بشیم، از نظر تفکر و حقیقت رو زندگی بکنیم. اولین کارکرد فکر مسیح که توسط روح القدس در ما تولید میشه همین روح حکمت هست. در عبرانیان باز ما میخونیم میگه که این است آن عهدی که بعد از آن ایام با خاندان اسرائیل استوار خواهم ساخت که احکام خود را در خاطر ایشان خواهم نهاد. یعنی اینجا احکام خودم رو در فکرشون میذارم که و بر دل ایشان میگه مینویسم و ایشان را خدا خواهم بود و ایشان مرا قوم خواهد بود. ببینید حکمت خدا فکر، ذکاوت، اون دانش مخفی و مافوق طبیعه خداست. حکمت خدا مثل یه سریه که نهفته است که فقط روح القدس میتونه اینو آشکار بکنه.
ببینید به چه چیزی ما دسترسی پیدا میکنیم وقتی که اجازه میدیم این روح حکمت در ما وارد بشه و فکر مسیح رو در ما بذاره. ما در واقع دسترسی پیدا میکنیم به اون هوش ذکافت خدا، به اون اسرار نهفته خدا، به دانش، چی میگن، حکمت خدا. حکمت خدا حکمت دنیا نیست. ما گاهی وقتا میگیم چه زرنگی کردم، این حکمت نیست. حکمت خدا فرق داره، حکمت دنیا نیست، چون اصلا نمیشه اونو خرید. نمیتونیم ما دانشگاه بریم بگیم حکمت خدا رو، تحصیلات عالیه بگیریم در حکمت، نداریم همچین چیزی. نمیشه خرید، نمیشه اونو با تحصیلات عالی یاد گرفت. ما افراد بسیار زیادی داریم که با مدارک عالی هم هستن، درجات بالایی دارن، پر از حکمت این دنیا هستن، ولی نسبت به حکمت خدا افکارشون و کلامشون نشون میده که اصلا چی میگن، نشانی از حکمت خدا ندارن. نحوه تکلمشون، نحوه حتی نشان دادن این که من بلدم، اون بادی لنگویج، اون زبان بدن نشون میده که از حکمت خدا دور هستن. و ایوب این رو میگه که ریش سفیدان نیستن که از حکمت برخوردارن و نه پیران که آنچه را درست است در میابن. این داره چی میگه؟ میگه حکمت پیر و جوون نداره. پیران نیستن فقط حکمت دارن، چون اونا هم از حکمت دنیا پرن. حکمت واقعی نزد خدا پیدا میشه. این حکمت خداست که بنیاد زندگی ماست و پایه‌ایه که ما خانه روحانی خودمون رو روم بنا میکنیم. تو امثال صریحاً اینو میگه که خانه به حکمت بنا می شود. خانه روحانی ما اصلا اون بنیادش روی حکمت هست. حکمت میخوام بگم شخصه، چیز نیست. این مفهومیه که ما در طول کتاب مقدس باهاش برخورد میکنیم، مخصوصا در کتاب امثال سلیمان، همینطور در کتاب ایوب زیاد ما میبینیم که این مسئله اشاره شده بهش. و ما باز میبینیم که داوود چقدر با سلیمان جوان در مورد حکمت صحبت کرد. ببینید یه چیزی که ما زیاد باهاش برخورد میکنیم و روش تفکر میکنیم، شبا خواب میبینیم. انقدر این صحبت اهمیت در زندگی سلیمان بالا بود از طریق داوود، چه او رو برای پادشاهی آماده میکرد، که ما میبینیم اینو در کتاب امثال سلیمان، تو کتاب امثالش اصلا اینو منعکس کرده. همه چی حکمته، از حکمت صحبت میکنه. و بعد باز میبینیم در اول پادشاهان باب 3 که خوابی رو که میبینه وقتی به پادشاهی میرسه، یه جوان اینقدری که از 20 خورده ساله است، اینقدر براش مهم بوده اگه کسی دیگه بود پول میخواست، از خدا حکمت رو میخواست. دقیقاً. چی گفت به خدا بهش؟ گفت چون که حکمت رو خواستی، مال و حال نخواستی، من هم حکمت رو بهت میدم هم ثروت رو میدم. که کما این که دوران سلطنت سلیمان دوران طلایی قوم بود و میگه نقره و مس و طلا انقدر فراوان بود که میگه تو کوچه ریخته بود. واقعا از این نظر میگه نقره ارزش نداشت انقدر که چیز بود. و از نظر تاریخ دنیا، در تمام دنیا از هر قوم و چیزی تاریخشون رو چیز بکنی، عظمت اون گنج و ثروتی که در دوران سلیمان یک کشور به نسبت مساحت و به نسبت جمعیتش هیچ کس به چیز سلیمان نرسیده. چطور میشه این حکمت رو به دست آورد؟ دقیقاً. ما گفتیم در رابطه روح خدا روح حکمت هست. در عهد عتیق ما میبینیم روح حکمت روی فرد خاصی قرار میگرفت و میامد و اون مأموریت وقتی انجام میشد میرفت. مثلا ما میدیدیم برای پادشاهان خدا ترس و یا اینکه داورانی که قوم رو چیز میکردن، داوری میکردن، اینا اراده خدا رو در یه مورد خاصی احتیاج داشتن بدون، روح خدا میومد و میکرد و میرفت. اما الان ما در دوره فیض هستیم. کاری که در عهد جدید برای من و شما، برای همه ما بینندگان انجام شده این هست که این روح القدس رو ما الان در دسترس داریم. دیگه اینطور نیست برای یه مأموریت خاص بیاد روی یک کسی و انجام بده و راه بیفته بره. الان این در دسترسه، الان در من و شما زندگی میکنه. کار فدیه عیسی روی صلیب اینو برای من و شما فراهم کرد که روح خدا بله کلام خدا نامه خداست به ما. روح خدا، این کلام زنده است. روح خدا اینو تقدیس کرده، با دلهای ما حرف میزنه. بله ما الان در عهد جدید میبینیم که این قلب ما رو خدا به سوی قلب خدا برگردونده و ما میبینیم که چطور در روز پنتیکاست این روح القدس افاضه شده و ما این الان مونده اینجا، دیگه نرفته، الان هست. و بعضی که به او ایمان میاریم، این چی میگن، دست خودش رو به طرف همه دراز کرده و این حکمت رو به هر کی که بخواد میده. در رساله
یعقوب باب 1:5 اینو میگه هر کی حکمت میخواد، محتاج حکمت بطلبه، یعنی بخواد، دعا کنه که بهش داده میشه. اصلا این رسما میگه داده میشه. حکمت فقط دانشه، نیک و بد نیست. ما بگیم خب حالا این خوبه اون بده، این نیست. یه قوه خدادادیه برای تشخیص نیک و بد، برای استفاده درست از دانش ما، برای درست زیستن به ما داده شده. با سلیمان میگه ترس خدا آغاز حکمته. ما میبینیم که حقیقتا حکمت شخص، حکمت روحه. مرسی لویی جان، واقعا باعث برکت من بود. امیدوارم که باعث برکت شما هم باشه. تو این عصر جدید من تنها چیزی که به ذهنم میرسه این روح القدس میتونه نویگیشن ما باشه. دقیقا. مثل مسیری که میخوایم بریم بزنیم از یک جهت به یک جهت دیگه، به جای اینکه بپیچیم به چپ راست انحراف پیدا کنیم، میتونیم با خدا وقت بذاریم، دعا کنیم، کلام خدا رو بخونیم و مسیر درست رو بخوایم که با کمترین وقت و بدون مسیر انحرافی به مقصد برسیم. امیدوارم که برکت گرفته باشید. بازم تشکر میکنم از شما عزیزان رو به دستای خداوندمون عیسی مسیح میسپارم. تا درودی دیگر عزیزان، بدرود. خدا برکتتون بده.